سلام، من سینا ولی‌الله هستم و با آخرین قسمت این فصل برنامه چند شنبه از MBC پرژیا در خدمت شما. ببخشید که من اینجوری به این حالت از هم باز شده دارم راه میرم. نمیخواستم نگرانتون کنم. مشکل خاصی نیست. نگران نباشید. نه عرقسوز شدم، نه بواسیر عمل کردم، نه چیزی. هیچ. فقط دیروز که داشتم سوژه ها رو مرور میکردم برای آماده کردن مونولوگ این هفته به سرنوشت اقتصاد ایران دچار شدم. یعنی از شدت خنده از وسط باز شدم. رتبه باز بودن اقتصاد چین 100. ما به لحاظ معیارهای باز بودن اقتصاد از اقتصاد چین بازتر هستیم. باز؟ اقتصاد ما بازه؟ این همه رانت و فساد و انحصار رو بهش میگید باز؟ والا این اقتصادی که من میبینم باز نیست. این اقتصاد بیشتر به نظرم قنبله، اونم واسه آقازاده ها و از ما بهترون. حالا مگه این که مفهوم باز بودن همونی باشه که تیم ملی آلمان انجام میداد. میتونم به زبان فارسی خیلی زبان فارسی سخت بگم، در واقع اینا جر داده میشن. یعنی همه رو یعنی به شدت باز میکنن، یعنی از وسط انسان ها رو باز میکنن. بله، حالا این منطقی تره. اقتصاد جر داده شده خیلی بیشتر از اقتصاد باز به ما میخوره. آخه من واقعا دلم نمیاد این هفته برنامه رو تموم کنم. به خدا با این مسئولین جدیدی که در راه هستن و گلواژه هایی که میگن، من دلم میخواد برنامه رو از فصل جدید روزانه کنم اصلا. حیف واقعا. ولی من به عشق همین وزیر پیشنهادی کار، تعاون و رفاه اجتماعی هم که شده خیلی زود، تند، سریع، انقلابی فصل جدید شروع، مردم احساس لبخند و شادی کنن. کره جنوبی رو نگاه بکنید. کره جنوبی صنعت خودروش رو با ما شروع کرده، اما الان کره جنوبی کجاست، ما کجاییم؟ برای اینکه از صنعت خودروش همه جوره حمایت کرده. بله، متاسفانه در کشور ما اصلا از صنعت خودرو حمایت نشده. اصلا ما مظلومتر و حمایت نشده تر از ایران خودرو و سایپا داریم. حالا اینکه مردم ماشین پژوی صندوقدار مشکی ثبت نام میکنن ولی تیبای هاچبک سفید تحویل میگیرن و کسی هم صداش در نمیاد که حمایت نیست، حمایته. یا اینکه تعرفه 100% بذارن واسه واردات خودروی خارجی و به جای سمند و یه جوری بکنن تو پاچه مردم که اگزوزش بمونه بیرون، اسمش نشد حمایت. که حمایت یعنی این. طبق قواعد معماری در کشور کره جنوبی در پارکینگ ها به یک اندازه ساخته میشه که ماشین های آمریکایی بزرگ داخل نتونه بره که مردم خودروی کره جنوبی بخرن. بله، کلید موفقیت تولید داخلی. درهاتون رو جوری بسازین که فقط داخلی بتونه بره تو و خارجی دست به ریموت بمونه بیرون. آخه لامصب اونا قبل از اینکه فکر ابعاد در پارکینگ ملت باشن به ابعاد مغز آدما توجه کردن که هر بی مغزی وزیر نشه. اینجوری تونستن 4 تا ماشین درستابی بسازن که ارزش تغییر دادن معماری ساختمون رو داشته باشه. واسه پراید و سمن که فقط بعد ابعاد 4 مسترا رو تغییر داد تا توش جا بشن. حجت الله عبدالملکی وزیر پیشنهادی کار در توییتر: با 1 میلیون تومان هم میشود کار تولیدی کرد. حتما میپرسید چگونه؟ حق دارید، آموزش نداده ایم. آره، 1 میلیون که زیاده، با کمتر از اونم میشه. اصلا بدون سرمایه اولیه هم آدم میتونه کار تولیدی بکنه. منتها تولید کود. اونجوری پول که هیچ شور هم نمیخواد. فقط یه دهن نیاز داره که مواد اولیه از اونجا وارد شه، دیگه کود تولیدی رو از اون ور بچه‌ها تحویل میگیرن. فقط این وسط یه مقدار هم جنس ناب لازمه. یکی از شکایت هایی که همیشه کارگرها دارن این هست که حقوقی که براشون به عنوان پایه حقوق تعیین میشه کفاف زندگیشون رو نمیده. این کاملا صحیحه. خب همه میدونن که یک زندگی رو با 735,000 تومان مثلا نمیشه اداره کرد. بفرما. چند سال پیش میگفته با 700 تومان حقوق کارگری نمیشه حتی زندگی کرد. اون وقت الان که با 700 تومان همبرگرم نمیدن میگه با 1 میلیون تومان میشه کار تولیدی رو انداخت. جنس از این اعلاتر مگه داریم؟ نمونه کار از این بهتر؟ گیرایی از این بالاتر؟ اگر هنوز به کیفیت جنس شک دارید دیگه با این یکی ویدیو باید به یقین برسید.
تحریم‌های خارجی برای خود آمریکایی‌ها و برای خود غربی‌ها هزینه‌های سنگین داره. خسارتی که اروپایی‌ها از تحریم ایران دیدن 220% از خسارتی که آمریکایی‌ها دیدن بیشتره. اصلا پاشیدن از هم دیگه. آمریکا و اروپا با تحریم ایران خیلی به خودشون ضربه زدن. این بدبختا اگه ما رو تحریم نکرده بودن الان از نعمات خرید دستگاه کرونا یا به مستعان، خرید شیاف روغن بنفشه، فهمیدن فرمول شاش شتر و خیلی چیزای دیگه برخوردار می‌شدن. از همه مهمترم محرومیت از دستیابی به تکنولوژی ساخت واکسن دستساز با دمپایی و دیگ سمنو بود که کمر آمریکا و اروپا رو شکست. خب من اصلا فایزر و غیر فایزر نداره. الان سینوفارم 93% ایمنی ایجاد میکنه، فایزر 95%. این چیز عددسازی ها رو به نظرم نگه دارید واسه همون کدم پای برکت، چون خود شرکت سازنده سینوفارم تو مقالاتش گفته ایمنیش 80%، بعد این میگه 93%. البته این تفلیه دست خودشون نیست دیگه، عادت کردن هر جا یه چیزی مربوط به اعداد و آمار و ارقام میبینن فکر میکنن انتخابات چیزیه، میخوان دستکاریش کنن بومی سازی بشه، همونطوری که لامبورگینی رو بومی سازی کردن. لامبورگینی در استاندارد جهانی درست کردن، رونمایی شد، تست شد، همه چی. هیچ کی باورش نمیشه اینو بچهای 5 تا بچهای ایرانی، بچهای آذربایجانی حوزه مکانیک خودرو و طراحی خودرو ساختن. خب حق داره کسی باورش نشه. واقعا خیلی عجیبه که یه عده بیان این همه پول و وقت و انرژی رو تلف کنن واسه ساختن یه چیزی که اصلش قبلا ساخته شده. میخوایم ماشین بسازی، حداقل یه چیزی جدید بساز. لامبورگینی که خودش داره لامبورگینی رو تولید میکنه دیگه. مثل اینه که من برم گوشی آیفون بسازم برای رقابت با گوشی آیفون، تازه بیرونش اپل باشه داخلش مستعان 60. 70% ماشینای دستساز موتوراشون از بیرون تهیه میکنن، یعنی خودشون موتورساز نیستن. ما هم همین کارو کردیم، ولی بقیه قسمت ها رو، بدنه رو، شاسی رو، تودوزیشو و تمام قطعاتی که حالا میشه گفت ما خودمون ساختیم. عجب، پس موتورش که اصل قضیه است و از جای دیگه گذاشتن توش. خب این که دیگه لامبورگینی نیست دیگه، لامبورگونیه. ولی کارهای مربوط به بدنه و تودوزی و ملیل بافی و منجوق دوزیشو خودشون کردن که خب مهمم همونه دیگه. قیافه لامبورگونی باشه دیگه، از درون اصلا پراید باشه، چه فرقی میکنه؟ فقط اگه بتونن یه موتور آبسوزم روش قرار بدن که دیگه نور علا نوره. خودرویی که از آب استفاده می‌کند. خیلی‌ها این پدیده را باور نکردند و یا نخواستند بپذیرند. علایالدین جاسمی زرکانی پس از سالها مطالعه و تلاش توانسته این ابتکار خارق العاده را به دنیا معرفی کند. بله، ایشون معرفی کرده به دنیا این ابتکار رو، ولی خب خدا رو شکر دنیا عقلش رسید و این ابتکار فوق‌العاده رو بعد از معرفی به هم حساب نکرد. چون ما آب و بر نداریم یه کولر زپرتی روشن کنیم دیگه، چه برسه به روشن کردن ماشین با آب. ببینید دعوتنامه‌های مختلفی رو ما طبیعتاً دوستان قبلا رسوندن خدمتتون و دیدین دعوتنامه‌های مختلفی از 26 کشور جهان رو ما داشتیم و به هیچ عنوان بنده تا این ساعت به هیچ کدوم از دعوتنامه‌ها جوابی ندادیم. بله، 26 تا کشور آویزون شلنگ آب اینا محل سگ بهشون نذاشته. راست میگه. احتمالاً همون کشورهایی که به نمکی نامه می‌زدن واسه تقاضای کمک در مورد کرونا واسه این بنده خدا هم دعوتنامه فرستادن دیگه. شاید هم اختراعشو دیدن، دعوتش کردن بیاد اونجا به رایگان توی تیمارستان چیزی بستری شه. در حال آدم یه چیزایی توی این مملکت میشنوه که ممکنه هممون دیر یا زود سر از آسایشگاه روانی در بیاریم. متاسفانه بسیاری از مردم ما با کوچکترین ضعف مراجعه و درخواست تزریق سرم میکنن. هر 1 لیتر سرم قندی همون 4 لیوان آبه. من گذاشتم اینجا نشون به اضافه 10 حبه قند. بفرما دیگه، فرمولش هم گفتن بهتون دیگه، برین خودتون دست به کارشین تو زیر زمین خونه. این از سرم. به زودی فرمول ساخت داروهای کرونا هم میان تو تلویزیون آموزش میدن که دیگه هر کی کرونا گرفت خودش خونگی داروشو بسازه، از تولید به مصرف. اینجوری واکسن هم وارد نشه هیچ باکی نی. اسم یک واکسن باعث محدودیت واردات نمیشه و بیشتر منبع مورد اعتماد و امینی که میتونیم بهش واقعا اعتماد بکنیم برای ما مد نظر هست. خب منبعش آمریکاست دیگه. شما بگو ونزوئلا تولید بشه اصل قضیه مال اوناست، خط تولید مال آمریکاست. حالا اگه الان حسن رفته و ابی جون اومده اوضاع فرق کرده دیگه بحثش جداست. الان دیگه واکسن که سهله، واردات آبجو و ویسکی هم آزاد بشه کسی تعجب نمیکنه. خودم درگیرم، خانواده‌ام درگیره. از صبح تا الان باید من رفتم نگاه کردم دارو هست. داروخونه این هفته بعدی که 2 ساله دارم خط همه کار میکنم نیست. من سوال کردم رفتم
دیدم دارو هست، هیچ مشکلی نیست. بله دارو هست خودش دیده، خودش رفته دیده. حالا چه دارویی بوده دیگه بمالد، ممکنه شیاف ضد اسهال بوده باشه اصلا. مهم اینه که خودش دیده. ایشون همه چی رو میبینه جز اون چیزی که باید ببینه. هنوز قدرت کرونا رو جدی نگرفتید، توجهتون رو به دیدن این تصویر بی سابقه از بهشت زهرای تهران جلب میکنم. مردم در صف برای کفن و دفن عزیزانشونن. خب این که حالا برای هر کی بد باشه، برای شما عزیزان صدا و سیمایی خوبه. ویدیوشو بگیرید آرشیو کنید، 4 سالگی به عنوان صفوف به هم پیوسته شعب اقصی رای پخش کنید دیگه. کسی هم گفت چرا همه سیاه پوشیدن، بگید در راستای حمایت از سید مظلومان صد مشکی زدن همه. دیگه اینجور گزارش گرفتنا رو شما توش استادین که. دوباره داره برمیگرده به حالت قبل، مثل روزهای قبل، انگار هیچ اتفاقی نیفتاده و همچنین به مردم هم میگن که امنیت اونها رو حفظ خواهند کرد، جان و مال اونها رو حفظ خواهند کرد. و من چیزی که میبینم اینه که یه برخورد خوبی هستش که طالبان با مردم دارن. اینا اگه اینقدر گوگلی و مهربونه، پس تو چه دی تو خودت؟ یه دقیقه گزارش گرفتی 140 دفعه برگشتی پشت سرتو نگاه کردی. جنبش اصیل منطقه که اینقدر ترس نداره. اینا دیگه مثل قبل نیستن، اینا عوض شدن. اینا دیگه الان عین مسئولای خودمان و فقط به فکر تشکیل خانواده‌ان. در دفترخونه همون زمانی که این دختر و پسر عقد میکنن، همزمان یک شرکت به نامشون ثبت میشه. میتونه با اون شرکت فعالیت اقتصادی و تجاری انجام بدن و به ازای هر فرزندی که اضافه میشه به این خانواده 2 سال معافیت‌های مالیاتی افزایش پیدا خواهد کرد. این صف بچه‌های یارو رو دیدی؟ عجب طرح خفنی. اصلا ثبت شرکت چیه؟ با این طرح هر بچه 2 سال معافیت مالیاتی، همه زوجای جوان به زودی کارگاه تولید تلمبه میزنن تو اتاق باشون. البته این وسط یه دم زودتر دست به کار شدن و از الان تا آخر عمر خودشون معاف از مالیات شدن. یادمه وقتی بچه 1 سال و نیمش نزدیک 2 سالش شد، من گفتم که این همبازی میخواد. بچه دوم رو خدا داد، تا این بچه دهمی که 1 سال خورده 2 سالش شد گفتیم هم بازی میخواد. یعنی خانومم بیشتر حالا اصرار داشت چون مشوق اصلی بود دیگه. بچه 11 ان شاءالله. آقا یکی این تلمبه رو بگیره وازکتومیش کنه. الکی میگه بچه‌ها همبازی می‌خواستن، زرت میندازه بیرون یکی دیگه. این نقشه کشته واسه فرار مالیاتی. شبا قانونو میبره رو تشک، روزا مالیات نمیده. به نظرم تا یه تنه جمعیت ایران به جمعیت چین نرسونده ببندینش به تخت. کار سومی که کردیم توسعه مراکز همسریابی بود. خب این علتش اینه که ما شیوه سنتمون الان دیگه جوابگو نیست. ما باید مراکز همسریابی زیادی داشته باشیم. بله، وزیر و وکیل و نماینده مجلس و رئیس جمهور و همه کرونا و تحریم و گرونی رو ول کردن، چسبیدن به جفتیابی و جفتگیری مردم. این نشون میده که مسئولین عزیز دارن کم کم به شغل اصلی خودشون که همانا چیه برمیگردن. این اپلیکیشن همدم هم در همین راستا دارن اصلا. فروش بسته‌های همسریابی اپلیکیشن همدم که قیمت آنها بین 30 تا 100 هزار تومان است. ارزونه؟ چه شغل شریفی. به جای اپ همدم دیگه باید کم کم صداش کنیم خاله همدم. فقط یه سوال ببخشید، بعد فرق این بسته ها چیه؟ بسته 30,000 تومانی توش فاتی و بلقیس و کبرا داره، بسته 100,000 تومانی همه رکسانا و آزیتا و سانازن. من به نظرم شما که تا اینجاش اومدی دیگه یه فکری هم تو اپ تو واسه بچه‌ها آوردن بکنید. کسانی که تمایل داشتن به فرزند چهارم به محض تولد فرزند 1,000,000 تومان هدیه تولد به مادر خانواده تعلق خواهد گرفت که به حساب شخصی مادر واریز میشه. 1,000,000 واقعا وسوسه کننده است این مبلغ. منی که مرد هستم من وسوسه شدم یه جوری 4 تا شکم زایمان کنم برسم به این 1,000,000 باهاش یک کار تولیدی شروع کنم. آخه اینجا تو انگلیس اصلا هیچ تمهیداتی در اختیارمون نمیذارن برای جفتگیری. تو انگلستان کسی 11 تا بچه داشته باشه همه چیش مجانی، برق، خونه، ماشین، سلامتی، تحصیلات، هر چیز. واقعا اینجا هم از این قانونا بوده من خبر نداشتم. ای بابا چرا زودتر کسی به من نگفته بود؟ من احمقو بگو تو این اوضاع کرونایی مثل کلا میام استودیو هر هفته برنامه میسازم. تمرگیده بودم تو خونه شیرموز و پسته میخوردم، الان همه چی مفتی بود. البته الانم دیر نشده. من برم تا قانون عوض نکردن دست به کار بشم، بلکه زودتر بتونم مجانی زندگی کنم.
خب شادی سلام خانم، علیکم. اینم آخرین قسمت این فصل. بله، با برنامه‌های زیاد بیشتر پشت و باحال‌تر. باد نخوره ها. ما 3-4 هفته بیشتر نیست، مثل دفعه پیش نیست که من رفته بودم مسافرت گیر کرده بودم توی یه شهر قرمز. که چه نفسی هم کشیدم. آره دیگه تموم شد، نفس دیگه نکش. ای خدا. حالا کی برمیگردیم؟ یه چند هفته دیگه برمیگردیم با برنامه‌های بهتر و مهمونای باحال‌تر دیگه. 100%. اتفاقا یه سورپرایز هم داریم برای فصل جدید. یه بخش باحالی رو هم اضافه کردیم که حالا دیگه وقتی فصل جدید شروع شد متوجه میشین. و خواستم بگم اینو ناراحت نشیم، مثلا امشب اپیزود آخره یه استراحتی بکنیم که برای این همه خبر تلخ و وحشتناک رو هر روز مرور کردن، بعد پیدا کردن این ویدیو که به این ویدیو وصل بشه، این به اون یکی وصل، اینا خودش واقعا پیر میکنه آدم رو. برای همین یه استراحت لازمه. نه شادی خانم؟ بله، حتما برای گروه چیزمیز هم یه استراحت لازمه، ولی الان نه. الان البته بچهای چیزمیز آماده هستن ببینیم، ولی خب بعدش میرم واسه یه استراحت چند هفته‌ای. واکنش ها به تحولات خاورمیانه، واکنش اونا. ما به دنبال صلح و دوستی و آرامش در افغانستان هستیم و اما بعد از 20 سال تازه یادمان آمده که مردم این منطقه خودشان باید سرنوشت را تعیین کنند و ما تمام نیروهای واکنش اینا یکی از جنبش‌های اصیل منطقه در کمال رفت و لطافت در حال پیشروی و به دست گرفتن قدرت در کشور خود است. گزارش‌های مردمی حاکی از آن است که این گوگولی‌های شیطون بلای ناناس قلبی به کوچکی یک گنجشک در سینه دارند. واکنش بعضی‌ها: ای بابا ببین دارن چیکار میکنن با این مردم بیچاره و مظلوم. طفلیا دارن چه جوری فرار میکنن که این ور اونور پراهنده شن. هشتگ ما با شما هستیم. یک شنبه این چه اسم مزخرفیت داری تو آخه؟ باشه برای اون 5 تا خاور آجر و سیمان و میلگرد و خالی کن. 10 دقیقه بیشتر طول بکشه اخراجیه وادا. و باز هم واکنش اینا. و اما بشنوید از جوانی خوش صدا که با آوازهای زیبای خود بار دیگر نشان داد جنبش‌های اصیل منطقه چه ارزش زیادی برای فرهنگ و هنر قائل هستند. خب اجازه بدین میکروفون رو روشن کنم. 100 بار گفتم این سیم میکروفون رو نزنید به جلیقه انتحاری. درست تغییر کنید دیگه. ای بابا مسابقه چه خبر؟ مسابقه دیگه نداریم دیگه. ببین این هفته به خاطر اتفاقاتی که در افغانستان افتاد و مسائل دردناکی که داشتن ما یک مهمان ویژه آوردیم و اونم برای مردم افغانستان یک سوغاتی آوردیم. سوغاتی خیلی باحال، یکی از آهنگای خیلی قدیمی باحال. چه باحال. آره. چه قشنگ. و تو بگو دیگه اسمشو دیگه. اسم احلامو میگی؟ بله. احلام مهمون ویژه امشب ماست که کار بسیار زیبایی رو آماده کرده تقدیم به شما عزیزان.
شدم میروی تشنه پیمانه شدم میروی زرچ و پروانه شدم میروی تشنه پیمانه شدم میروی میروی افسانه شدم میروی میروی افسانه شدم میروی حال که دیوانه شدم میروی بی سر و سامانه شدم میروی حال که دیوانه شدم میروی بی سر و سامانه شدم میروی یار تو هم یار وفادار تو سوخت مرا شعله رخسار تو یار تو هم یار وفادار تو سوخت مرا شعله رخسار تو حیف که بیگانه شدم میروی بی سر و سامانه شدم میروی حال که دیوانه شدم میروی بی سر و سامانه شدم میروی میروی افسانه شدم میروی میروی افسانه شدم میروی حال که دیوانه شدم میروی بی سر و سامانه شدم میروی حال که دیوانه شدم میروی بی سر و سامانه شدم میروی. خیلی باحال. برای فصل آینده احلام مهمون ما خواهد بود و قراره که تو برنامه حضور مفصل‌تر داشته باشه. فقط اجرای این کار زیبا ما رو راضی نمی‌کنه. این کار یادته قبلا سولی میخون اول آره. وای که دیوانه شدم میرفت اینجوری میخون دلم بده. تو هم قشنگ می‌خونی؟ منم با استعدادم. تو که خیلی با استعدادی. به چش نمیاد ولی آره میدونم. استعداد باش. آها برای استعدادم باز یک برنامه ویژه داریم. یادتونه که تو این هفته این همه ویدیوهای دردناک دیدیم دیگه، هممون دیگه حالا نمیخوایم راجعش صحبت کنیم، ولی وسط این همه ویدیوهای دردناک وحشتناک واقعا با اون صحنه‌هایی که دیدیم از مردم، هجوم مردم توی هواپیما و توی با فرودگاه ها اینا، یک دختر افغان یه آهنگ بسیار زیبا رو خوند و صدها هزار بار بازنشر شد و دیده شد. اسمش هست قوقا تابان. امیدوارم که هر جا هستی سلامت و خوب باشی و با این آهنگ نور امید رو به مردم ملت عزیز خودت برسونی و سلام ما رو هم به اونها برسونی. از عشق، از امید، از فردا نمی‌ترسی، میبوسمت در بین طالب‌ها نمی‌ترسی، میبوسمت در گوشه مسجد نمی‌لرزی، در بین عطر وحشی زنجر نمی‌لرزی، میبوسمت در بغض و سوگواری‌ها، میبوسیم در گیر انتحاری‌ها، میبوسیم در گیر انتحاری‌ها. تو مومن هستی یا نمازت بوسهایت هست، تو فرق داری اعتراضت بوسهایت هست، در بین زخم و خون و تاولها بگیر از لب، در بین شلیک مسلسلها بگیر از لب، میبوسمت در بغض و سوگواری‌ها، میبوسیم در گیر انتحاری‌ها، میبوسیم در گیر انتحاری‌ها. بسیار زیبا، بسیار زیبا. امیدواریم که حالا در فصل جدید هنرمندان افغان بیشتری رو هم در برنامه داشته باشیم که از هنرنماییشون لذت ببریم. و برای بقیه استعدادگران عزیز یک ماه فرصت دارین، یک ماه نمیم چند هفته دیگه فرصت دارین کلیپ های باحالتون رو بفرستین به کانال سوژه یاب در تلگرام. منتظر هنرنمایی های شما هستیم. شادی خانم مهمون این هفته
یکی از موزیسین ها و کار درستای موسیقی که من خودم فنش بودم. من مدت هاست منتظرشم. من از جوانی فنش بودم. آره ولی خب مشکل اینجاست که اختلاف سنی آنچنانی با هم دیگه نداریم. یعنی فکر نکنن مثلا پدر بزرگ من الان از اون پشت میاد بیرون. ما از جوانی فنش بودیم به خاطر اینکه از جوانی کارش درست بوده. شب تاریک و وقتی ستاره ماه در نمیاد اینجا مرده پس هر کبیر کبیر دوباره آینم بارون نمیاد اینجا. آرش صبحانی. بالاخره این طلسم شکست اومدی واقعا. این ویروس منحوس نمیذاش ما برسیم خدمت شما. البته تو از قبل ترش یعنی قبل از که اصلا بیای ساکن اروپا بشی ما دنبال این بودیم که بیاریم نمیشد. من پیش بینی کرده بودم ویروس منحوس میاد و خودت نمیشه. ولی خوشحالم اینجا. مرسی. مرسی. قربونت برم. چه خبر؟ چیکار می‌کنی؟ کجا بودی؟ کیوسک کاراش کو، آلبوماش کو، ترکاش کو. ما منتظریم آلبوما بیاد، اجراها بیاد. دیگه بعد از یه چند سالی که سعی کردیم داشتیم واقعا روش کار می‌کردیم. یعنی این آلبومی که چند وقت پیش منتشر شد این چند وقت طول کشید؟ 4 سال تقریبا طول کشید درستش کنیم. واقعا از آلبوم قبلیتون فاصله‌اش 4 سال دقیقاً. یه 4 سالی طول کشید از آلبوم قبلی چون دوست داشتیم که این در واقع اون داستان باشه، کانسپت آلبوم باشه، فیلم درست بشه. خود فیلم بیشتر وقت گرفت. فیلم که خیلی باحال بود. فیلم بیشتر وقت گرفت چون بالاخره با بضاعتی که ما داریم و اینا طول می‌کشه اینجور کارا. ولی خب خوشحالم که بالاخره تمام مثل فارغ شدیم. در این روز سرد من راستگینچان را که برای گرفتن عکس از بزرگان شهر به اینجا آمده بودم سراسیمه به اتاق مشاور بردم. چند تن از بزرگان شهر و حاکم و آخوند شهرم آنجا بودند. در وسط اتاق یک مرد غریبه که یک اسیر به همراه داشت ایستاده بود. نه یه خطی نه نشونی یه بدبخت یه کولی و بی کس و کار دیگه نه صدا داره نه تصویر یه شماره یه بی تاثیر توی یه دفتر آمار دیگه. شما بعد از تموم کردن هر آلبوم اصلا استراحت نمی‌کنین؟ یه ذره میریم تو آلبوم بعدی؟ ما اصلا شروع می‌کنیم نوشتن. من تقریبا سالی 20-25 تا آهنگ می‌نویسم. 20-25 تاشو می‌ریزم دور. یکی دو تاش که میمونه بعد چند سال جمع میشه یه آلبوم و اینا. آره ما همین الان به قول خارجی آلردی برای آلبوم بعدی متریال جمع کردیم. منتها باید ببینیم چه جوری میشه دیگه. انقدر حال و روزمون و اینا چه جوری باشه که بشه جمعش کرد که بشه. برای کسای دیگه هم کار ساختی؟ برای کسای دیگه هم کار ساختم این اونور. خیلی تو ایران که بودم بیشتر این کارو میکردم. اصولا اصلا کیوسک اینجوری درست شد که ما قرار بود برای بقیه بسازیم. کسی حاضر نشد بخونه. البته تو میدونید شادی که آرش و یه سری دیگه از جوانای هنرمند جوانای موقع جز اولین کسایی بودن که کنسرت برگزار میکردن. تالار حرکت و تالار مال دانشگاه هنر فارابی بود. دانشگاه فارابی خود دانشگاه هنر تالار فارابی بود. آره تو هم دانشگاه هنر بود. اسمش یادم رفته. آره اسم دانشگاه هنر این موقع فارابی بود. من خودم دانشگاه هنرم آخر رفتم دیگه اونجا البته اصفهان ولی مال دانشگاه هنر فارابی بود. آره اونجا تو یادته اون؟ آره روزایی بود. چه روزایی بود و چه ما فکر می‌کردیم مثلا چه گواره‌هایی هستیم که داریم میریم کنسرت بچه‌ها. چون مثلا اینجور کنسرت‌ها رو معمولاً کسی اصلا کنسرت آنچنان نبود. اگرم بود مثلا علیرضا عصار و محمد اصفهانی و گروه آریان و اینا بودن. این سبک موزیک کنسرت گذاشتن کار سختی بود، جمع کردن مخاطب کار سختی بود. و تو از جوونیت میگی من از نوجوانیم باید اینو بگم که بازنشسته شدم. حالا تازه آرش دیشب که ما دیدیمش انقدر ریش داشت. ریشش هم خب طبعا دیگه مثل ریش من که دیگه این بغلا سفیده دیگه باقیش هم سفید بود. توسی بود. گفت من اگر اشکال نداره اینو بزنم که دیگه من فکر نکنم از آلبوم قبلی که تولید کردیم 50 سال گذشته تا الان. بقیه‌اش فتوشاپه بقیه. ولی من همینطور داشتم میگفتم از نوجوانی واقعا به دنیا نمیدونم. بزرگش کنین نوجوانی آهنگای تو رو گوش می‌کردم. این چجوری بود که تو این مدت اصلا یه نفر که گوش می‌کرد تو بودی؟ من بودم. تو همش
همه رو به قول انگلیسی‌ها kept them on their toes، یعنی با استایلی که داری همیشه هیجان انگیز بوده برای همه سنا، برای همه، با اینکه خودت هم سن بودی با همه اون جوانایی که این چه خاصیتیه که تو کار تو هست؟ خاصیت چیه؟ خاصیتی داره؟ چه خاصیتی داری؟ واقعا یا بی خاصیتیه چیه؟ برای اولین بار دارم میشه یه خاص. نه یه کشره میگفتیم با ملت حال میکردم. همه یا دکترن یا مهندس یا استاد، نسل سوخته ماشاءالله از 40 تا 80. مجرم یکی مثل بقیه شماست، تنها جرمش این بود که گیر افتاد. ماه پشت ابر نمیمونه، ماه پشت ابر نمیمونه، ماه پشت ابر نمیمونه، ماه پشت ابر نمیمونه. حالا من این نکته‌ای رو که گفتی من برای اولین بار از خودت شنیدم. گروه کیوسک شما راه انداختین که کسای دیگه بیان بخونن؟ دقیقاً. یعنی کیا مثلا؟ هومن جاوید؟ آره هومن جاوید بود، فرزان بود، خیلی بودن بچه دیگه که می‌خواستیم باشون کار کنیم. منتها دقیقاً خورد به اون موقعی که یهو به هم خورد. یعنی همین حرفی که تو زدی داستان تالار حرکت و نم فلان و این حرفا، خب یه فکر کنیم که آره از این به بعد قرار درست بشه، این شروع یه چیزیه که میره جلو. 2 سال بعدش همه چی به هم خورد بعد از اون اتفاق و بعد دیگه همه دیگه پخش و پلاش شدیم دیگه، همه زدیم بیرون و هر کی یه جا افتاد و دیگه. یه آلبومم، یعنی اولین آلبوم کیوسک آدم معمولی، درسته؟ آره. آدم معمولی بود که خارج از ایران منتشر شد. تو آره دیگه اصلا بیرون از ایران، ولی تو ایران ضبط شد همش. تو ایران ضبط شده بود ولی خارج از ایران منتشر، یعنی وقتی خارج از ایران بودیم منتشر شد. من یادمه اصلا کار که اومده بود اون روز من اتفاقا بتوون بودم، مرکز موسیقی بتوون، و کار اومده و همه بچه‌ها داشتن گفتن رو جلدش چقدر باحاله و اینا داشتیم صحبت می‌کردیم، منم گرفتم. دیگه بعدش بقیه‌اش بیرون از ایران. حتی آلبوم دوم یه تعداد زیادی از کارا رو من تو ایران نوشته بودم و ساخته بودم، ولی دیگه بیرون ضبط کردیم. حسش چی بود؟ به هر حال بعد از اینکه تو این همه کار و این همه زحمت تو ایران کشته بودی، یه دفعه رفتی بیرون و یکی از آلبوم‌های خیلی موفقت رو وقتی که توی کشور نبودی که بازتابش رو ببینی، اون موج و علاقه و چون خیلی کار گرفت، خیلی شنیده میشد جاهای مختلف، چه حس و حالی داشتی وقتی دور بودی دیگه و دیگه نمیدیدی عکس العمل مردم؟ خیلی حالگیریه، برای اینکه از چندین جهت، حالا نمیخوام نق بزنم، ولی اولا که وقتی داشتیم آلبوم درست می‌کردیم یکی از بچه‌ها حرف خیلی باحالی زد، من گفت این صدای تهران میده. دقیقاً اون چیزی بود که واقعا بهترین تعریفی بود که میشد آدمو بگه که حالا کارمون کردیم. خیلی حال داد این حرفش و فکر کنم صدای تهران اون موقع رو میداد اون آلبوم. ولی به دوستان به شوخی خنده میگم ما به هر زبان دیگه میخوندیم، اگه فرض کن تو عربی میخوندیم، مثلا مال لبنان بودی، تو لبنان ممنوع الکار بودی، خب میرفتی اردن، میرفتی مثلا یه جا بالاخره کنسرتاتو میدی، زندگیت میگذشت، میتونستی فوکس کنی رو موزیک. این فقط مال ماست، این اینجوریه. چون خواننده های افغان هم از تاجیکستان چه خانوم باشن چه آقا باشن فرق نمیکنه جنسیتشون، سفر میکنن به کشور خودشون کنسرت میذارن، ممکنه حاشیه هم درست بشه. ولی میتونن اجرا آریانا سعید که توی زمین فوتبال اجرا کرد و کلی هم سر و صدا کرد، کنسرت های زیادی هم داشته که کاری بلایی که سرش نیاوردن، کنسرتشو میذاره و میاد بیرون. نه ما نمیتونیم کارمون رو بفروشیم، نمیتونیم مثلا این فیدبک ها رو ببینیم. و حالا فقط ما البته گفتن الان میتونن هنرمندان خارج از کشور برگردن. بله آقای اجی گفتن من خیلی برنمیگردی شما کنسرت بذارید. دانم باشه در تماس خیلی خیلی فکر کنم خوشحال بشیم هم دیگه رو ببینیم. اونا که خیلی خوشحال میشن، تو رو نمیدونم. فعلا یکم صبر میکنم صبر میکنم. بقیه هنرمندا زودتر برن پیشکسوت ما برن، بعد ما پیشکسوت ممکنه برن و اتفاق خاصی نیفته، مثل حبیب. دقیقاً اتفاق خاصی نیفته. اگه میخوام دنبال اینی که اتفاق خاصی بیفته یا اتفاق نیفته. دقیقاً تو به نفعته که نیفته. به قول یارو میگفت که شما میتونی برگردی ولی بعدش دیگه نمیتونی بیای بیرون. آره دیگه. اون تیکه ما آزادی بیان رو داریم. آزادی پس از بیان. دقیقاً. حالا یه سر بریم به اتاق فرمان، دوباره برمیگردیم با آرش عزیز خواهیم بود. خدمت آرش صبحانی عزیز. خدمت از ماست. تو البته میگم به جز کار موسیقی کار پروداکشن هم زیاد انجام دادی، کارهای مختلف انجام دادی. تجربه گات تالنت رو داشتی که یکی از بزرگترین برنامه‌های استعدادیابی جهان بود که برای اولین بارم به زبان فارسی اجرا میشه. بله.
پروژه خیلی عجیب غریب و بزرگی بود. چرا لباساشون عوض نمی‌کنن؟ سوال. بودجه کم بود دیگه. بودجه کم بود. خیلی خب بگو از پشت صحنه بگو چه خبر، این حاشیه‌ها رو بگو، غیبت‌ها رو. نه ولم کن. نه واقعا کار کردن با هر کدومشون یه داستان، یه بدبختی داشت، یه جور بدبختی داره، یه لذتایی داره، چون دیگه بالاخره آرتیستای بزرگن هر کدومشون و هر کدومشون یه چیزایی یاد میگیری، یه چیزایی هم سعی می‌کنی فراموش کنی. ولی واقعا به من خوش گذشت، علاوه اینکه فشار خیلی زیادی رو آدمه اون لحظه‌ای که اتفاق داره میفته، مخصوصا بعد از کرونا و اینا که اون قسمتی که بعد دیگه سمی فاینال میشه خود جدی میشه و هم میرن، ایرانی هم هستیم هممون خیلی و رقابت برامون چیز میشه که قهرمان نمیدونم فلان میشه. یه خورده سخت بود. بعد مدال رو تقدیم کنیم. آره دقیقاً مدال رو تقدیم کنیم. نه واقعا همشون چیز یاد گرفتم از همه جوری، مهناز، ابی، آرش، نازنین، هر کدومشون یه جور. تو هم با همشون صحبت کردی دیگه. آره اصلا ما خودمون من و شادی هم که دو روز اومده بودیم به ما خوش گذشت واقعا. حالا اون دو روز ما اسم پذیرایی کنیم، ولی تو برنامه خودت که اردیشون حتما خودت دیدی که با کار کردن باهاشون چقدر لذت بخشه. ما داریم شوخی می‌کنیم. نماینده عشق لاتی، هواهای شکلاتی، غیر علنی تو رو میخوام، یواشکی تو رو میخوام، نرمش قهرمانانه، هستند به خندوانه، توافق محرمانه، حتی دشمن تو رو میخوام. خب حالا اگر از اون پروداکشن بگذریم میرسیم به یه پروداکشن دیگه که تو اتفاقا بعد از اون پروداکشن یه رکورد زدی. رکورد زدی؟ آره رکورد فوش خوردن. آره به خاطر دعوت از محسن نامجو. آره. اون چه جوری بود و چه حسی داشتی که تو اصلا بدون اینکه هیچ نقشی داشته باشی تو داستان داشتی این وسط فوش می‌خوردی؟ آره نه اصولا اینجور جاها خوبه دیگه، اینجور جاها تو میفهمی که چقدر پوسکلوف شدی، چون یکی دو بار اتفاقای دیگه برای من افتاده بود که تو فضای مجازی آدم یهو حمله میشه بهش و اینا، دفعه اول خوب آدم قلبش میشکنه و اعصابش خورد میشه و اینا، بعد یه خورد که میذاری میفهمی که یه داستانی، یه جریانی، یه اتفاقی داره میفته، به من چیزی ربطی نداره، این وسط یهو شما میخواین یه سری آدم بکشین پایین آویزون میشین و اینا، نمیشد حرف بزنید دیگه. بعد بهترین کار اینه که اون موقع ساکت بشه آدم و به منم، یعنی من به عنوان تو نقشی نداشتی در واقع، میشه گفت تنها نقش منفی که توی داستان داشتی دعوت از محسن نامجو بود و اینکه باش دوست بودم و اصلا و این اتفاقی بود که به هر صورت یعنی حالا البته محسن هم اخلاقای عجیب و غریب داره، مثلا من که اصلا هیچ نقشی توی داستان ندارم و اصلا من محسن ندیدم راستش بخوای نزدیک، به جز توی کنسرتش که رفتم من تا حالا محسن نزدیک ندیدم، مثلا حرفم با هم نزدیم. ولی با اینکه ما هیچ حرفی به هم دیگه نزدیم، من اگه موبایلمو نشون بدم فوشایی که محسن به من داده که هیچ نقشی تو داستان نداشته باشم خیلی جالبه. من فکر کنم بعد وایسی دیگه، صبر کنیم، بعد تحمل کنیم، نظر مردم احساسی میشن، یه موقع یه سری خیلی احساسی میشن. پس از اون میگذریم. حالا که یه چیز بدتر شروع کنیم. آره بذار یه چیز بعد. اون آهنگ یارم بیا رو چرا با شادی نمیخونی؟ حالا الان آره به نظرت چجوری ببندیم قراردادشو الان که با شادی بخونی؟ تو آهنگ مورد علاقه منم هست. واقعا شادی وقتی باشه اجرا کردم این آدم حالی که میکنه خیلی، همیشه هم که میدیدمش تو تلویزیون میدیدم که خودش داره حال میکنه. مهمترین چیز همینه، وقتی هم یه نفر روی استیج داره اجرا میکنه خودش باید حال کنه. البته میدونی که شادی خواننده اپرا بوده. برامون اپرا میخونی امشب؟ نه یه تیکه بخون برامون شادی جان. یه شب دیگه. نه نمیدونستم خواننده اپرا بود. نه بوده بعد خیلی من خیلی اپرا دنبال نمیکنم متاسفم. منم دنبال نمیکنم ولی ببخشید دیگه واقعیت رو باید پذیرفت. کارهایی که انجام دادی توی آلبوم جدیدت اینو میخوام ببینم چقدر با کارهای قبلی، کارهای قدیمیت با اون سبک و سیاق فرق داره، چون یه فرم به خصوصی هم خوندین، مثلا این آهنگ آخریه رو که خیلی هم موزیک ویدیوش و ویدیوش سر و صدا کرد. ببین خب یه قصه چون داره میگه بعد لحنتو عوض می‌کردی، یعنی من می‌خواستم بازی کنم با یکی دو بار کرده بودم این کارو ولی نه به این تو این مقیاس. تو لحن خوندن متفاوتی داری. آره اصولا اگه اسمشو خوندم بشه گذاشت. نه خیلی باحال. ولی آره یه روایتی داره میکنه، شخصیت‌های مختلفی ان و این شخصیت‌های مختلف یه لحن متفاوتی دارن و این ترانه‌ای که اینجا اجرا کردیم
در واقع از زبان یک آدمی از نسل قبل از ما که ایدئالیست بودن، اون دهه 50 می‌خواستن برن دیگه چشم ماهو در بیارن و فلان کنن بیسا اینا، بعدم که خرد زمین روشون کردن اون برا سود زدن رفتن بیرون از صحنه در افق محو شدن. من فکر می‌کنم که این داستان اون بود و برای همین لحنش با اون بود و شعرش هم از مهدی موسوی بود. با مهدی صحبت کردیم که تو این آلبوم دو تا از ترانه‌ها رو مهدی موسوی شعرش گفته، یکیش این بود، یکیش یه ترانه دیگه است، ولی برای همین بود که لحنش فرق می‌کرد خورده ادا در می‌آوردن به خودم. به نظر ما که باحال بود. اگه خودت به نظرت ادا در آوردن بوده. از خاک سفید و غربت و جردن و باست هیت، من چشم راه تو بودم و از تو خبر نرسید. گزینه های روی میزت و اون دفتر خاطراتت، اون از مذاکرات تو مهلت که سر رسید. وانت نظم و امنیت چارچرخ از رومون گذشت، درس عبرت بگید جوون از این سرگذشت. کنسرت چی؟ کی بیام کنسرتتون؟ کنسرت ما دیگه توی نوامبر ما شروع می‌کنیم. لندن هم میام حتما. تور داریم می‌ذاریم و میایم کل فیلمو اجرا می‌کنیم در واقع. یعنی هم فیلمو اجرا می‌کنیم، هم یه چیز متفاوتی از این که فقط بیایم ساز بزنیم بخونیم. کسی که بیاد اونجا هم فیلمو می‌بینه، هم اجرا رو می‌بینه. یه چیزی اگر فیلمو دیده باشه یه اجرای جدیدی می‌بینه از فیلم و اگر هم فیلمو ندیده باشه داستان حداقل. از کجا شروع می‌کنیم؟ از اروپا شروع می‌کنیم، از استکهلم و لندن و آلمان و داریم حالا چیزی بعد به آمریکا و کانادا می‌ریم. بعد آمریکا و کانادا. بعد این تأثیری در کارهای بعدی و پروداکشن‌های بعدی و کارهایی که می‌خوای انجام بدی نداره؟ والا فعلا فوکسمون روی این هست که این بره جلو، ولی اگه بعد دیگه خود میدونید دیگه باید جاگل بکنیم به قول. اعضای گروه، اون اعضای اولیه گروه چند نفرشون تغییر کردن، چند نفرشون موندن؟ 3 نفرشون از قبل موندن دیگه. همه یه سری طلاق گرفتن، یه سری جدا شدن، یه سری ازدواج کردن، موهاشون ریخته و فلان. این مو ریختن خیلی نکته منفیه. ما هم یه تو موسیقی تاثیرگذار، خیلی تاثیرگذار تو فروش آلبوم. یه دوست دارم یه آهنگ داره اینجوری شروع میشه، میگه موهام برام عزیزه، حیف که داره میریزه. اینجوری شروع میشه، میره آهنگ خیلی تراژیکیه. هست واقعا هست. اونایی که ندارن میفهمن یک داره، ولی خب میگن شانسشون زیاد میشه. به هر حال یه تعریفی براش بذارم. خب ما برای شما بازی که در نظر گرفتیم در انتهای مصاحبه اتفاقا برمیگرده به همون استعداد شما در زمینه موسیقی. ولی ببینیم این استعداد بدون گوش هم کار میکنه یا نه، بدون شنیدن در واقع. منتظر باش و ببین. من امیدوار بودم فوتبال دستی باشه، چون من میدونی که توی جام جهانی فوتبال دستی مدال دارم، تو المپیک 3 دوره. آره توی قبرستان سن حوزه تشریف ببرین قطعه هست که کسایی که می‌خواستن با من فوتبال دستی بازی کنن بغل اون قبرستونی که بدمینتون می‌خواستن بازی کنن. ولی خب شما دست منو خوندین و یه مسابقه دیگه. واقعا بدمینتون خوبه؟ بدمینتون که در حد واقعا جهانی، یعنی الان توکیو که بودم خیلی اصرار می‌کردن که بیا تو المپیک، ولی خب لباس نبرده بودم. همون مسابقه پس خطریه. پس برمیگردیم سر همون مسابقه عادی خودمون. 2023 پاریس می‌بینم. مهمون برنامه که چیزی نمیشه. الان هر چی دلتون میخواد میتونین پشت سرش بگین. مسابقه امروز بذار من امتحان کنم. بگی. بذار من امتحان کنم ببینم مثلا میشنوی. اول توضیح بده تو. این مسابقه امروز جدیده، تو رو خدا خوب دقت کنین. اسم چند تا آهنگ اون توه. این تو. حالا یا اسمشه یا یک عبارتیه که توش تکرار میشه و به جای آب. بله به جای آب. شما دونه دونه ور می‌دونین از اونجا اونو میخونین. ایشون باید حدس بزنه. توی گوشش هم یک آهنگی داره پخش میشه که بله. به من نشون بدید. نه چیزی نه. تو به رفتار و اخلاقت. آره بذار امتحانش کنم. اول امتحان کنم. امتحان. آرش من نگاه کن. ببین چی میگم. شیر پاکتی. شیر ساکتی. یه چیز دیگه. بچه‌ها آقا اینا یه دونه دیگه امتحان کن. جوراب بوگندو. جوراب
جوراب آره دیگه منطقی هم هست. معذرت میخوام آرش جان، خیلی عذرخواهی میکنم. اصلا این مسابقه در مورد این کلمات وقیح نیستش. شما از اونجا یک آهنگ انتخاب بوق بکنید میذاری اینا رو دیگه. آره نه جوراب نه میسی همون رو میذاری بیرون. خب منم بفرمایید. اولی رو این آهنگم داره پخش میشه. خب مرغ سحر ناله سر کن، داغ مرا تازه تر کن. چقدر ناراحت میگه اینو. جان دوباره اکت نکن. نه اصلا اکتش مهمه که نمیتونه بگه دیگه. بیچاره. مرغ سحر ناله سر کن، داغ مرا تازه تر کن. جان من نگو. جان من چی نگو؟ همون. جان من بگو. جان من چی؟ جان من جان تو. جان من جانو. مرغ سحر ناله سر کن، داغ مرا تازه تر کن. حال منو ضایع نکن. اینو نمیتونم. دیدی نمیتون. مرغ سحر ناله سر کن. مرغ سحر اینجوری ناله سر میکنه. این نامردیه. نامردی میکنه. اینجوری بود. لبشو تکون نمیده. من اینجوری بود گفتم. هیچ کی نمیتونه حدس بزنه. هیچ کس. حالا نوبت من بده من. پیشگی هم میکنه. ما گفتیم فقط یه جمله رو بخون. بده من. شما بذار حالا من این مربی بازی رو عوض کرد. یه تعویض تاکتیکی. برو بریم. این چیزی نداره تو گوشم. آهنگمو بذار. آهنگ نداره. پلی شد. اومد. خب. این که اشتباهه. از اول اشتباه نوشته بوده. درستش شما بگو. فدراسیون فوتبال حالا بگو شنونده هم بشنن. این داره واقعا حرف میزنه؟ نه حرف میزنه. امشب شب عشق همین امشب و داریم. داری میره واسه من بگو. امشب شب عشق همین امشب و داریم. نگاه کن دهنشونه. دهن من حالا دارم فکر میکنم. دو تا کار با هم نمیتونه بکنه. بگو یه بار دیگه. امشب شب عشق دیگه دارم حال میدم. امشب شب عشق همین امشب و داریم. یه امشبشو میفهمم ولی بقیه‌شو نمیفهمم. خیلی خوب. ببینم چی؟ طولانی شد بس دیگه. یه امشب شب عشق همین امشبو داریم. آهنگ خیلی معروفیه از یه خواننده خیلی معروف استفاده اسمشون شنیدین خانم هایده. چرا یکی دیگه باشه. یکی دیگه با مزه شده توش در بیارم. یکی دیگه. نیمه مربی. این خوبه. خوشحاله. تیکه کردی دل منو. باز منو کاشتی رفتی. آره نزدیکه. سر به سرم نذار دیگه میخوامت. جان از اول شما تیکه کردی دل منو. آها بگو ببینم. تیکه کردی دل منو، سر به سرم نذار دیگه میخوامت. تیکه کردی دل منو. با آرش هم خیلی حال کردیم. ما اینم بگم که آره اتفاقا برای همین گفتم خوبه. تموم شد یا منم باز؟ تموم شد. یعنی آرش برد. اجازه بدید این مدال تقدیم کنم به فدراسیون و تمام دستاندرکاران و پیشکسوتان. پس حداقل یه اجرا برامون داشته باشی که حالا که بردی اینقدر خوب میخونی من هدفون رو میذارم بخون ببینم چجوری. آهنگ نظر بزن حال کنیم و بزن. واقعا دمت گرم آرش. دمت گرم. خیلی حال داری. خیلی خوش گذشت. مرسی. برو ببینیم چیکار می‌کنی. قربونت. الکی گفتم. نه اشکال نداره. از گل و نور و ستاره من همونم که میخواستش چشم ما در بیاره پا میشم از این همه شب وقتی که بیای دوباره میشه
اگه چشمات بگن اره ستاره منی تو رو واسه نفس میخوام عمر دوباره منی ای که تویی همه کسم بی تو میگیره نفسم ای که تویی همه کسم بی تو میگیره نفسم بی تو میگیره نفسم رویای شیرین آوردن هممون تو خواب بودیم خواب رویای شیرین آوردن هممون تو خواب بودیم خواب رویای شیرین آوردن هممون تو خواب بودیم خواب رویای شیرین آوردن بسیار زیبا. کار خیلی قشنگی بود. این کار از آلبوم جدید آرش هست که همین امروز هم منتشر شده. برین آلبوم رو گوش بدین. حالا نمیدونم دانلود غیر مجاز چجوری، هر کاری که میخوایم بکنیم آلبوم بریم گوش بدیم و لذت ببریم. اوایل این آهنگی که اجرا شد و موزیک ویدیوش میره برای کمپین نه به اعدام. بنابراین حمایت بکنین و امیدوارم هم که لذت برده باشین. برنده رو شما برنده خوشبخت این هفته که آخرین هفته برنامه هم هست. جایزه مبارکتون باشه. نحوه دریافت جایزه رو به صورت دایرکت مسیج خدمتتون اعلام خواهند کرد بچه‌ها.
گفتیم هم آخرین مسابقه برنامه است. نه، از فصل جدید ما ادامه میدیم این کار رو. یه بخش جدید هم اضافه میکنیم که یه حال دیگه دوباره به عزیزان مخاطب بدیم. این از این. برنامه رو اگه میخوایم به صورت آنلاین تماشا بفرمایید، یوتیوب، فیسبوک، اینستاگرام، تلگرام و توییتر MBC پرژیا در خدمت شماست. کانال یوتیوب بنده، سعی میکنیم توی این فاصله‌ای که تعطیل هستیم بیشتر برنامه توی یوتیوب بذاریم. کانال تلگرام هم همینطور. دیگه مسابقه که نداریم برای هفته آینده، چون هفته آینده نیستیم، تعطیلی. برای همین دیگه قربان شما.